روسیه، اوکراین، قحطی، سه تا واژه‌ای که قراره کلی اطلاعات خفن بهت بده. البته به شرطی که با یه لایک خوش آمد بگی بازگشت مجددم. سلام بچه‌ها، خوش اومدید به ویدیو جدید. روسیه داره جهان رو با آخرالزمان نزدیک میکنه. منظورم آخرالزمان زامبی نیست، شاید هم آخرالزمان زامبی باشه، ولی بحث اصلیم الان قحطیه. اونم به دلایل مشخصی که میخوام در موردش صحبت بکنم. موضع‌گیری های کشورهای قدرتمند جهان برای همه دنیا آسیب داره الا خودشون، و خیلی طبیعیه. وقتی یکی قدرتمند باشه که نمیاد به خودش ضرر بزنه، میخواد همه اطرافیانشو نابود بکنه، میخواد تمام کسایی که دارن آزارش میدن و از بین ببره. قحطی مصنوعی و جنگ دو تا عاملیه که عمرن هیچکس فکر نمیکردش که توی قرن 21 بخواد اتفاق بیفته. البته الان قرن 22 ایم، نه یا قرن 21؟ فکر کنم 21. بچه واقعا من نمیدونم الان ما میشیم سال 2023 میشیم قرن 21 22. توی کامنت من بگید، ویدیو رو هم لایک کنید. حالا شاید بگید که جنگ و قحطی اصلا چه ربطی به آخرالزمان داره، یا بهتر بگم هم آخرالزمان زامبی. از زمانی که روسیه و اوکراین با هم دیگه وارد درگیری شدن ما هنوز شاهد هیچ قحطی به صورت رسمی نبودیم، ولی چرا حالا دارم در موردش صحبت میکنم؟ برای اینکه روسیه و اوکراین یکی از بزرگترین تولید کننده های غلات توی دنیا بعد از آمریکا هستن. نه اینا اولا آمریکا بعد از ایناست. برای اینکه روسیه و اوکراین اولا، آمریکا دوم. ای اول بس خدا رو شکر که سالمی. همیشه بهتون گفتم تمام اتفاقات دنیا برنامه‌ریزی شده است، یعنی اگر قرار نباشه اتفاقی بیفته نمیفته. پس تا الان قرار نبودی که اتفاق قحطی رخ بده که رخ نداده، پس واسه همینه که در طول جنگ تا امروز شاهدش نبودیم. یعنی روسیه دستور در موردش نداشته، یا آمریکا بهش گفته بوده نکنه، یا اصلا به نظرتون روسیه و آمریکا دستشون با هم توی کاسه نیست، ماها رو فیلم نکردن؟ یا شاید هم اوکراین و روسیه و آمریکا با هم هماهنگن، درگیر با هم دیگه شدن، ما حواسمون پرت بشه به اونجا، یه سری غلط اضافه که ما نمیدونیم چیه و بعدن قراره بفهمیم، بعد بگیم که دلیلش همین بود، پس حواسمون به اینا پرت بشه. بیا جلو، بیا بچه یه چیزی رو من میخوام بگم، بذارید سهیل بگی. سهیل بگو این داستانش چیه؟ داستانش اینه که یه قراردادی بوده تصویب شده بوده بین روسیه و اوکراین، به قرارداد دریای سیاه معروف بوده. طبق این قرارداد روسیه به اوکراین اجازه میداده که صادرات غلاتش رو ادامه بده، ولی به دنیا در واقع برای جلوگیری از اون بحث قحطی. دقیقاً تنگه رو مثلا باز میکرده، میتونستن هنوز اوکراینیا این صادرات رو انجام بدن. الان اومده زده زیرش، روسیه اومده زیرش. آره اومده زده زیرش، و خب وقتی زده زیرش یعنی 55% غلات جهان میره رو هوا. خب پس این میشه بحث افزایش قیمت غلات، و شاید هم خیلی نتونن دیگه اصلا از غلات استفاده بکنن، و این در نتیجه ما باید منتظر قحطی باشیم. یعنی دقیقاً، چون غلات اصلی ترین منبع تغذیه انسانه. غلات همون اون سنگک و اون بربری و اینا، گندم، هر چیزی. بله دقیقاً. حالا این یک طرف قضیه است. ما میگیم که الان اوکراین به خاطر اینکه روسیه زد زیر کار نمیتونه دیگه غلات به دنیا بفروشه، چه اتفاقی میفته؟ خب مردم برن از روسیه بخرن. ولی نه، کسی نمیتونه با روسیه معامله بکنه، چون آمریکا اومده روسیه رو تحریم کرده. پس کسی حق معامله باش نداره جز ایران رفیقشه. برای ما بد نشد حداقل. سر 3 تا جزیره، تنبه کوچیک تنبه بزرگ و اینا، طرف عمان گرفت حدودا. یعنی روسیه هم توش کرد با ما. روسیه هم ما توش کرد. کلا اصلا شانس نداریم. حالا فقط میمونه کی؟ آمریکا. به نظرتون آمریکا میتونه به تنهایی غلات دنیا رو تامین بکنه؟ من بهتون نمیگم، چون خیلی واضحه. تو کامنت من بگید بله، خیر. در نتیجه این اتفاقات چی رخ میده؟ غلات به دنیا نمیرسه، غذا کم میشه، مردم گرسنه میشن، و در انتهای گرسنگی چی رخ میده؟ درگیری. چون اون کسی که نداره میخواد بره از اون کسی که داره غذا رو بگیره. خب اصلا میشه درگیری. خب زامبی چیه؟ زامبی واژه است. زامبی لزوما تبدیل شدن انسان به یه موجود عجیب غریب نیست. تو تمام فیلم‌های زامبی تو چی دیدی؟ اینکه یه مش آدم افتادن به جون هم، دارن همدیگه رو میخورن. تو اگه غذا نداشته باشی خب چیکار میکنی؟
بچه ببخشید من مدت پشت دوربین نبودم. حتی جلوی دوربین. آره ما چرا میگیم پشت دوربین؟ یه مدت پشت دوربین بودی. آره جلوی دوربین نبودی. جلوی دوربین نبودم. یه لایک کنید گلوی من تازه شه. هر یک لایک افزایش رطوبت گلوی امیرخان. تمام این حرفایی که زدم در کنار یک نکته تکمیلی ترسناک میشه. اونم اینه سازمان ملل نسبت به این قحطی بهمون هشدار داده. بذار خبرشو. میذارم. حتی ادیتور نیستم داداشم، برنامه ها داریم باش. عشق محبت میکنه ادیت میکنه. باش. سازمان ملل تا امروز به ما اینجوری اثبات کرده حرفی رو نمیزنه یا اگر بزنه ما قطعا باید منتظر رخ دادنش باشیم. واسه همینه که نگران کننده است. اینو بهت نمیگم که الان پشی بری آذوقه جمع بکنی. نکن این کارو. بعد نیازت داشته باش ولی حواست هم باش و منتظری همچین اتفاقی باش. نه فوراً ولی قطعاً. چیزی که از خصلت انسانی میشناسیم چیه؟ رحم و مروته یا نه درگیری برای بقاه که خیلی طبیعیه. درگیری اسمشو نذاریم بهتره. تلاش برای بقا. هر کسی دوست داره زنده بمونه. میگه خودم فقط چرا اون زنده بمونه؟ زمان اسمشو نبر یادتونه اسمشو نبره که اونا که یادشون اسمشو نبر چیه بدونی که اسمشو ببرن تو کامنت بگم. زمان اسمشو نبر مردم چیکار میکردن؟ سر دستمال توالت. حالا ما خدا رو شکر آب داشتیم. اگه ما درگیر دستمال توالت بودیم الان همش بعد آویزون هم بودیم، دعوا میکردیم، درگیری داشتیم که بتونیم دستمال توالت گیر بیاریم که پیپیمون رو پاک کنیم. خب وقتی بحث غذا بشه چی؟ قطعا از چیزی که فکر میکنیم درگیری ها بالاتر میره. تاییدیه این حرف هم چیه؟ تبلیغاتی که رسانه ها مرتبط با تغذیه های جدید دارن. درجه 1 و نفر اولش آقا بیل گیتس. حرفش چیه؟ میگه آقا وقتی حشرات هست اسکلیم گوشت گوسفند بخوریم یا نه غذا تموم شد سوسک میخوریم، کرم میخوریم، حشره میخوریم. خیلی داره فرهنگ سازی میشه ها. هم توی فیلم ها داره فرهنگ سازی میشه، هم توی تبلیغات برای فروش داره فرهنگ سازی میشه. آدم برای خارجی ها نیست، تا من و توش هم کارشناس میاره برای این موضوع. یعنی روی فارسی زبان هم دارن کار میکنن؟ آره من و تو اصلا من خودم به چشم خودم تصادفاً برنامه رو خودم دیدم. یعنی اصلا اینطوری نبود که ویدیوشو تو اینستا ببینم، خودم دیدم. ویدیوشو بذار بچه‌ها ببینن. مثلا میگه که چطور خوردن حشرات میتونه که برای محیط زیست مفید باشه. ببینن چه کثافت کاری در جریانه. پروتئین بیشتری به دست میاریم. تو زمان جنگ جهانی اول ما قحطی رو تجربه کردیم توی ایران. حدود 10 میلیون ایرانی در اثر قحطی از بین رفتن. تازه این در شرایطی بودش که ما توی جنگ جهانی اول بی‌طرف بودیم. هیچ موضعی توی جنگ نداشتیم، نه با این ور بودیم نه با اون ور بودیم. ولی باز قحطی شامل حالمون شد. حالا فرض کن امروز این اتفاق بیفته. واقعا فکر میکنی روسیه هوای ما رو داره؟ نه. توی جزایری که رفت طرف عربا رو گرفت خودشو نشون داد. پس قطعا اولویت یکش ما نیستیم. الان نیازشیم و قطعا روسیه هم اولویت یک ما هم نیست. اونم نیاز ماست. ما هم دیگه دست به یکی یا دشمن من دوست منه. واسه همین الان طرف هم دیگه. در صورت رخ دادن این اتفاق خود ایران نمیتونه مشکلشو حل کنه. ما یه بارون میاد ریده میشه تو کل مملکتمون. فکر کنی قحطی بشه نمیتونن جمع بکنن؟ نه. همینجوریش مشکل آب داریم. بحث آب به خاطر بحث افزایش گرمایش جهانی تو کل دنیا مسئله است. بحث ایران نیست، بحث دنیاست. حالا چه برسه به کشور ما که از جهاتی این مشکل براش عمیق‌تر و بیشتره. تازه مرداد ماه میشه گرمترین ماه چند هزار سال پیش. حتی این حرفی که سهیل میزنه هر سال همینو میگن. این هر سال امسال گرمترین. در نهایت جمع‌بندی نسبی با تمام این حرفایی که زدم به نقطه‌ای خواهیم رسید. اصلا اوکراین داره تولید میکنه، روسیه داره تولید میکنه. خود این افزایش گرمایش جهانی و اگر آبی نباشه، اگر بارونی نباشه ما قطعا گندمی نخواهیم داشت و اگر گندمی نخواهیم داشت غذایی نخواهیم داشت. خیلی اوضاع کثافتی است. اگر تو به این میگی آخرالزمان چه اسمی میخوای براش انتخاب کنی؟ روسیه با اقداماتی که داشته دقیقاً در مقابل کل جهان قرار گرفته. چین و آمریکا هم به خاطر کلکلایی که با هم دیگه دارن روبروی هم دیگه قرار گرفتن. البته اگر بگین چین و آمریکا خودشون نصف جهان هر طرفن بیراه نگفتیم، چه به لحاظ جمعیت چه به لحاظ قدرت. داستان چین و روسیه و آمریکا یه جورایی مثل فیلمای ترکیه‌ایه، خیلی تو هم دیگه و قاطی پاتیه. چون از این ور چین با روسیه هم دست برادری داده. چین مغزش کار میکنه. اون خیلی زودتر از من و تویی که تازه احساس کردیم آقا ممکنه قحطی صورت بگیره، در جریان خیلی از اتفاقات بوده.
روسیه. برای همین با روسیه ای که یکی از تأمین کننده های غلات دنیاست دست و داد تا در صورت بروز خیلی از اتفاقات از نظر قضایی تأمین باشه. در نهایت میخوام به یه فکت خیلی عجیب و غریب اشاره بکنم و همونطوری که میدونید نکته جالب داستان اینجاست که این فکت رو میخوام از مجله اکونومیست بهتون بدم. معرف حضورتون که هست. مجله اکونومیست چیه؟ داستانش چیه؟ مجله اکونومیست مجله‌ایه که هر تصویر روی جلد مجلهش چاپ کرد ما یه چالشی توی دنیا داشتیم، یه پیشبینی برامون انجام داد. مرگ ملکه رو که یادشونه من پیشبینی کردم؟ از کجا در آوردم؟ از غیب بهم رسید؟ نه، از مجله اکونومیست برداشتم. برای اینکه به این توته روی مجله اکونومیست اشاره بکنم قبلش نیازمنده که یه سری توضیحاتو بهتون بدم. شما ویدیو رو لایک کنید تا منم کارمو شروع. چند سال پیش یه اتفاق توی جهان افتاد به اسم بیماری اسمشو نبر. به صورت خیلی عجیب کل دنیا تعطیل شد. عجیبه ها که کل دنیا تعطیل بشه، ولی شد. پس ما یه ضربه خوردیم از چین. پاندمی که چند سال زندگی هممون رو نابود کرد، که البته خیلی زیبا و عجیب غریب کل دنیا درگیر بود. چین اومد گفت من واکسنشو درست کردم، دانشمندمون زرنگ بودن، واکسن درست شد، مردمون خوب شدن، خب با دوباره فعال شدیم، شروع کردیم به کار کردن. جالب نیست؟ یه معنی میده. با این حرکتی که چین انجام داد کل دنیا فلج شد، اقتصادا نابود شد. تا اومدن به خودشون بیان واکسنشو اوکی بکنن، چین تونست بشه قدرت اول اقتصادی دنیا. خیلی راحت با یه بیماری که خیلی بیشرفی بود البته به نظرم جای قدرت دنیا رو عوض کرد. یعنی ما یه تغییر قدرت داشتیم از آمریکا به چین. همون آمریکا میاد هر پروداکتی که تو بیمارستانش میخرید از همون لباسای نمیدونم همه اونم از چین بود دیگه. همه اونا تولید چین بود دیگه. ما یه تیکه پازل الان اینجا داریم، اونم قحطیه. حالا چیزی که میخوایم در موردش حرف بزنیم اینه آیا قحطی میتونه با تیکه پازلی که الان میخوام بهتون بگم تکمیل بشه؟ خودم نمیدونم در حد حدس و گمانت ببینیم چه آینده‌ای براش اتفاق میفته. ما روی جلد مجله اکونومیست یه تصویری داریم که احتمال میره شاید اگه دوباره پاندمی بخواد رخ بده مرتبط با همین باشه. ما تصویر یه خوک رو داریم که میتونه بحث شیوع آنفولانزای خوکی توی دنیا رو رقم بزنه. حالا چرا میگم؟ چون میخوام یه آماری بهتون نشون بدم که بدونید بیشترین تعداد خوک متعلق به کدوم کشوره. اونم با اختلاف. لایک، کامنت، سابسکرایب یادتون نره. تصویر آمار رو ببینید.